رتل القرآن ترتيلا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. در شرح كتاب الرعاية در فصل باب همزه و اقوالی که دری بخش ذکر شده است به تعقیب درس گذشته فصل من یا یک بخشی یا فصلی دیگری که در اموراتی که متعلق به حرف همزه است در اینجا ذکر میکنیم. قال رحمه الله وإذا كانت الهمزة مكسورة قبلها حرفان مشددان، اگر همزه زیر داشته باشه و قبلش دو حرف چی باشه؟ مشدد باشه، وجب ان يتحفظ ببيان الهمزه، باید مراقبت و محافظت و نگهداری و مراقبت قاری باشه از ادای همزه. یعنی همزه زیر داره و قبلش دو حرف چی است؟ مشدد است. دو حرف چی؟ واجب از بالای قاری که مراقبت همزه را داشته باشه که او را بیان بکنه. چرا؟ لأن المشدد ثقيل، مشدد چی است؟ ثقیل است. و تکرره ثقیل و تکرارش هم چی است؟ ثقیل است. و خود همزه هم چی است؟ ثقیل است، بخاطر که هیچ حرف قدر ثقیل نبوده بالای عرب ها که چی بوده؟ همزه بوده. والكسرة ثقيلة، كسرة هم ثقيل است، لا سيما وخاصة اذا كان المشدد من حروف العله، اگر مشدد باز حرف چی باشه؟ علت باشه، فهو اثقل، با بیخی ثقیل تر میشه. یعنی حالات حرف همزه را بیان میکنه برای ما. فيجب التحفظ باظهار لفظ الهمزه برفق ولين، واجب از بالای قاری که مراقبت و نگهداری و متوجه باشه به خاطر بیان کردن لفظی که دو همزه است، برفق ولین، بسیار به نرمی و لطافت، لاجتماع المشددین و توالی الکسرتین علی یاء مشددة و همزه متطرفه، به خاطر جمع شدن دو مشدد و توالی الکسرتین، پی در پی آمدن دو کسره، علی یاء مشددة، بالای یایی که شد داره، و همزه متطرفه، بالای همزه که در طرف واقع شده، یعنی در اخیر واقع شده. طرف شیء ای آخره و ذلك كله ثقیل، این کلش ثقیل است. و ذلك نحو قوله، این مثال راود و مکر السیء، این ببینین که همزه چی داره؟ زیر داره. یا حذف حروف علت است، نه چی داره؟ شد داره، زیر داره. و قبل از سین هم چی داره؟ سی، مکر سی، او هم شد داره. اینجا وقتی که اگر ما این مشدد را بگیریم، یعنی دو حرف یک جای شده است. دو حرف چی شده؟ شد داره. دیگه در اینجا اگر قاری متوجه نباشه، در تو حالتایی که چند امر ثقیل و گران با هم یک جای شدین، همزه از بین میره. مثلا ما وقف میکنیم و مکر السیء، چطور؟ اینطور اگر استاد میشید برفق و بلین و نرمی که اینطور کلمات تعامل میکنی که اینمی حالتهایی را که براتون ذکر کردیم. و اینی جا است که واجب از بالای قاری که متوجه باشه، اگر این کار انجام نداد همزه از بین میره. چنانچه که در اوایل ابوابی که در همزه ذکر کرد گفت اگر متوجه نشیم کنت حاذفا للحرفی، یعنی اگر متوجه نشدید تو دیگه از جمله کسی هست که یک حرف از کتاب الله حذف کرده. یک حرف از کتاب الله چی کرده؟ حذف کرده. و از جمله کسی هستی کنت مخطئا لقراءتی، و کسی هستی که غلطی کرده در قرائت. این را باید زیاد متوجه باشیم. ولا نظیر له، با دیگه مشابه هم نداری. مثال که در اینجا آمده که
همزه مکسور باشه ما قبلش یا حرف علت هم باشه با زیر هم داشته باشه مشدد هم باشه اینطور دیگه مثلا در قرآن نیامده و مکر سیء که استاد میشیم بسیار به لطف و نرمی و لطافت ولا يحيق ولا نظیر له مثال دیگیش موجود نیست الا ترى تو نمیبینی ان حمزه امام حمزه کوفی کس لما رأى وقتی که دید ثقل ذلك سختی زیر قرأ به اسکان الحمزه به اسکان حمزه میخواند ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء الا باهله يعني حمزه را چی میته اسکان وهي قراءة ضعيفة من قراءة ولا تحسن إلا على نية الوقف على الحمزة جائز نیست مگر به نیت وقف بالای حمزه فإذا كانت الحمزة مضمومة وقبلها حرف لين مشدد اگر حمزه پیش داشت حمزه چی داشت پیش داد این آخری گپایی است که در این باب حمزه ذکر میکنه که شما دیگه در حمزه غلطی نداشته باشه یعنی شما دیگه متخصص تمام عیار فکر کنی که در حروف دیگه دکترا میگیره تو برات بگه ماستری هم نه دکترا این کتابه که بخونه بخاطر کل اقوال و افعالی که کیفیت نطق ذکر میشه در اینجا موجود است بگه حمزه پیش داشته باشه و قبلها حرف لین مشدد قبل از حرف لین مشدد باشه و قبله حرف آخر مشدد قبل از حرف دیگه مشدد باشه و بعد الحمزه حمزه اخرى و بعد از حمزه یک حمزه دیگه باشه اینطور حالتا میاد ببینیم مثال بالمثال والله المقال كان ذلك اثقل واحوج الى بيان الهمزه الاولى میگه بسیار ثقیل می باشه و احوج الى بيان الخبز ضرورت داره که بیان شوه یعنی اشکار شوه همزه اول و تخفیف الثانیه و تخفیف دوم لتکرر الثقل بخاطر تکرار شدن ثقالات و ذلك نحو قوله تعالى ولا يحيق المكر السيء الا باهله پیشتر و مکر السيء همونطور بود نه اینجا چی است ولا يحيق المكر السيء الا باهله فيحتاج القارئ الى ان ياتي بالمشددين قبل الهمزتين میگه محتاج از قاری که دو مشدد را قبل از همزتین نطق کنه متمکنین خوب متمکن که قدمش چسبیده باشه متمکن کسی که قدمش خوب استوار شده باشند ظاهرین آشکار ثم یأتی بالهمزه المضمومه بعد از باز همزه پیشدار رمیان همزه که مضمومه است محققتا خوب ثابت شده ظاهرتا آشکار متمکنتا خوب متمکن یعنی خوب با قوت نطق کردن متمکن میگه فی اللفظ در لفظ بلین و رفق اینجا لین و رفق را چرا همیشه ذکر میکنه بعضی ها حروف را میجوان یعنی چیز دیده نشه در قرائت چی میگن تکلف و تعصف چنانچه که ابن جزری میگه مکملا من غیر ما تکلفی تکلف دیده نشه که یکم تا رگایش میپندنی رنگش سرخ میگرده و عرقایش سر میکنه این خد دستمالا را کود میکنه پیشش حسن ده گرمی از همینجا کشیده و پاک کرده اینطوری نشه خب ورفق ثم يأتي بعد ذلك بهمزة ملينة همزة نرم مسهل بين الهمزة المكسورة والياء بين همزة مكسورة وياء الساكنة أو بين الهمزة المكسورة أو الواو الساكنة بين همزة مكسورة وواو ساكنة على ما ذكرنا في الهمزتين آنچه که در همزتين میگه ذکر کردیم اذا كانت الاولى مضمومة والثانية مكسورة دیگه ما در این باب در روایت حفص عن عاصم تسهیل ندارم الا در یک کلمه کجا؟ اعجمی دیگه قراء اختلاف دارن اهل سما من الشهداء ان من الشهداء ينتظل ولا يأبى الشهداء اذا ما دعوا اینجا دو وجه داره اهل سما نافع ابن کثیر و ابو عمرو ولا يأبى الشهداء اذا ما دعوا تسهيل ابدال ولا يأبى الشهداء اذا ما دعوا اما در روایت حفصی نیست دیگه روایت هست دیگه قرائت هست ما در حفص در همزتین از کلمتین چیز نداریم فقط در همزتین از کلمه یک جای اعجمی و عربی بین
همزه مفتوحه بین الف و بین فتحه او را تسهیل میکنیم. میگه و اذا لفظ القاری به همزه بعدها الف، میگه اگر تلفظ کرد قاری به همزه که بعد از الف باشه فلا یغلظ لفظه بذلك، لفظ باز پر غلیظ نمیکنه. ولیخرجه مرققا، خوب مرقق باریک او را نطق بکنه. سهلا آسان، نحو آمن، آمن نگوی، آمن نگفته نمیشه. چی گفته میشه؟ آمن. اصلش چی بوده؟ أأمن. أأمن با چی تبدیل کردیم؟ خیر. چی بوده؟ خیرال چی میگیم؟ تا چی بوده اصلش؟ تا با چی تبدیلش کردیم؟ آتا. و شبهی به مثال ازی و یقاس على هذا، به می قیاس میشه ما شاکله من الهمز، آنچه که مشابه و همرنگ ازی باشد. وقد تقدم ذکر اصول القراء و اختلاف، میگه پیش ذکر اصول قراء و اختلاف شد در همزه ذکر شد. و تلیینه، نرم کردنش یعنی تسهیلش، و حذفی حذفش، و بدله ابدالش، و تحقیقی و غیر ذلك من احکامه فی غیر هذا الباب، در غیر از این باب کلش پیش ذکر کردیم. فلا حاجت بنا الى ذکر ذلك، ضرورت نیست که دفعی ذکر کنیم. و كذلك همچنان ما شابهه فلیس هذا کتاب اختلاف. اگر احیانا اختلافات باشه، این دیگه کتاب اختلاف قرائات نیست، این کتاب چی است؟ کتاب تجوید است. حالا میشه که من دیگه کل قرائات براتون ذکر کنم؟ نه دیگه، ما اصول روایت کی را میخوانیم؟ حفظ را میخوانیم. نه و انما هو کتاب تجوید الفاظ، این کتاب تجوید الفاظ است. و وقوف على حقائق الكلام، یعنی آگاهی و استادگی به حقایق کلام. و اعطاء اللفظ حقه و معرفت احکام الحروف التي ينشأ، اعطای هر حرف را حقش را چی است، از مخرجش حرف را نطق بکنیم، صفاتش را مراعات بکنیم، کیفیت نطقش را چگونه نطق بکنیم. و معرفت احکام الحروف التي ينشأ الكلام منها، و معرفت احکام حروف را که از او کلام ساخته میشه. یعنی حروف که نباشه کلام ساخته میشه. من فعلا طرف شما صحبت میکنم، من فعلا طرف شما صحبت میکنم، من فعلا میمونونه یک جای کدام گفت من شد، ما فعلا یعنی حال را معنی که طرف شما یعنی نحو شما، طرف شما صحبت میکنم. اینمی حروف است که اینمی کلام را شما فهمیده. این حروف نبود میفهمیدین میگه پا خو چند حرف یک جای کدام حرکاتش را که الله سبحانه و تعالی هر لغت را چنانچه که عربی را پرسان کرده بودن که نحو را میفهمید. گفت ولست بنحوی یلوک لسانه، میگه من نحوی نیستم که زبانش این طرف و طرف میبره، ولكن سلیقی اقول فاعربه، میگه من طبیعتم میگم اعرابش میکنم. ولی من امروز شما صحبت کردم هستم، نه صحبت میکنم. شما سخنای مرا اگه به لغت بگم، شما صحبتهای مرا گوش میکنید. شما شین را چی دادم پیش دارم، شما حرف را چی فتحه میم چی دادم، صحبتهای من را. این از کجا فهمیدیم که ساده پیش بتم؟ صحبتهای من را میم زبر بتم، من را میشنوید، میم زیر دادم، میشنوی و هم کسره دادم. از کجا فهمیدیم بیره؟ اگر ما گفتم که شیما صحبت یا مین را کواش موی دهید، میفهمی؟ بسیار جنجال نه یا کسی که از اهل لغت نباشه تا مدیر صحبت کنه. اما اینجا میگه که و اعطاء لفظ حقه و معرفت احکام الحروف التي ينشأ الكلام منها، از این حروفی که کلام ساخته میشه، مما لا اختلاف فی اکثر، در آنچه که اختلاف در اکثرش نیست، یعنی اتفاق داره. ما مثلا یک حرف را ذکر میکنیم، مثال براتون میگم حرف ذال، نه در هر جای که بری حرف ذال نوک زبان و نوک دندان و صفاتش که مجهور از هوا نداره، باریک است. اینمی جا موگه پس اگر در مصر هم برم موگه پس در کل دنیا که بگردم الا کسایی که این حرف را چی غلط نطق میکنه.
باب حمزه را جمع میکنیم عزیزایم. خلاصه باب قدر اقوالی را که در اینجا ذکر کردیم و حقیقتا خیلی اقوال ذکر شده بود، همونطور بود نه؟ خیلی گپا را ذکر کرده بودن، به خاطری که حمزه از جمله حروفی است که در عربی به 7 قسم تغییر داده شده. حمزه در نطق قبایل عربی به 7 نوع تغییر داده شده و حمزه حرفی است که علما در شکلش اتفاق ندارند. مثلا ما برای شما میگم حرف با، نه؟ حرف با شکلش هم معلوم است، کیفیت نطقش هم کلش معلوم است، هیچ اختلاف نیست، یعنی اتفاق دارن. اما در حمزه اختلاف دارن. یکی ببین یک دفعه بالای یا رسم شده، یک دفعه بالای واو رسم شده، یک دفعه بالای الف رسم شده، یک دفعه سر عین قطع میکنن بالای الف میمانن، یک دفعه حرف صاد را قطع میکنن میان بالای الف میمانن که یه همزه وصل شد، یه همزه قطع شد. فهمیده شد؟ یعنی لا صورت له، یک حالت نه، یک عکس و یک تصویر و یک شکل نداره که با او اتفاق داشته باشیم. خلاصه کلام، حرف حمزه از جمله حروفی است که عرب ها به 7 وجه تغییر دادن. ما وظیفه ما است که حرف حمزه را مشدد اگر شد داشت، اگر نداشت خودش ذاتاً از حروف شدت است، صداش قطع میشه، پس شنیده نمیشه و باریک زنگدار. گفت زنگ جرسی هم بود، نه؟ مثل که یخ را در چی جک مندازی که در گرمی خوب تشنام شده که میاری شب اجازه که تو شورش میدی ترقص میکنه داخل چی. باز خواستن که رمضان باشه، نه؟ رمضان روزه یک دفعه در ماه جوزا آمده بود، فکر کنم گرمی ها وقتی بود، یک 15 سال پیش بود فکر کنم، سال 2011 بود یا 10 کنه وقت بویی که حالا که آزان بوده یک بیلره و میخورم، باز که یک گلاس خودی خلاص جام میمانی. انسان هم مطوری است، نه؟ یعنی زیاد چیز داره دیگه. در کل حمزه باید باریک نطق شود، شدید. اون حالاتش براتان گفتم که قاری باید بسیار متوجه نطقش باشه که ان شاء الله تعالی در درس آینده حرف دوم ما را بخیر به معرفی میگیریم و اقوال و سخنایی که در این باب ذکر شده، چیزی را که مؤلف رحمه الله در اینجا جمع کرده است که ان شاء الله تعالی باز بابها را شرح خواهیم نمود. هذا بالله التوفيق وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورتل القرآن ترتيلا.